چنان دکتری تکبر باور نمیکنی؟ وای داده شما کجایتان درد میکند؟ وای داد لبای کجایتان درد میکند؟ بقینم دکتر جان. بقینتان؟ پره ایشکمشون همه شب شکایت همونجا میکنن. همتمی؟ کمتر پیشتر رسید کنی من یک بینم کنی دکتر. لبای کمتر پیشتر رسید کرتتون بالاتر کنید. من یادم کمی. مایلش. شما شب داد فریاد میکنن که حتی همسایه خواب نمیدن. سخت نفس کشید. سخت نفس کشید؟ باز یک بار. شب حاضر. اوستا اخی باز یک بار. ما سفید دهکن. فهمو. تمام لیکن سخت بو میسوزن این کس. اوست. کسلیشان بسیار وزبید. شوخی نکنه دکتر. نه شوخی نه بهت وزبین. چیکار کنم در کن؟ میدونید اینجا تبابت کردن نمیشود. یعنی برای چی؟ با دیگر بیمارخانه بودم لازم. اکو چند جاها بردیم شما تعریف کردم پیش شما آمدیم رجیستراسیون کردیم یک شرایط کشم بینید دو گپ در سر اون که این کس جراحی کردن لازم. جراحی کنید. آخر شما میدونید که برای جراحی کردن این کسا خوابانده تیار کردن در کار. خواب کنید و ما راضی. یک تا کراوات 100 سامانی. میتیم 100 سوم. شد. قرض میکنیم. لیکن این به نولچکه پروستینو انوای پدادیانه. هیچ گپ نیه خونه بیم. ها 150 سامانی. دکتر هیچ گپ نیه. همه خونه بیم به نولچکه به پروستی خوب میکنن. نه اینجا ممکن نه. اینجا آنتی سانیتاری میشود. خیلی بگذار که آنتی سانیتاری نشود. اخونه گرفته میبینم. نه وای ممکن نه ما خودمو تعمین میکنیم. گیگیه نه نگاه داشتن لازم. گیگیه نه. این خیلی باشد آنتی سانیتاریه این خیلی که باشد گیگیه نباشد راضی. 150 سوم مسافت بله دولت کنم. بعد برای جراحی 20 تا پخته لازم. مایلش 10 سامانی. چی با 10 سومانی؟ دکتر جان میبخشید من کدوی کوچه با میفروشم اپتیکا بازارو با 1 سومان دکتر. جان شیرین لبای تا شما رفته از اپتیک میبیارید که موسفید جزاک الله و خیرون. استغفرالله این قدر دمی نفستان خونم با شما تبابت میکنید. نباشد 20 تا پخته رو هم 10 سامان حساب میکنیم. آفرین. انا بعد برای جراحی باز سپیرت لازم. خوش سپیرت 45 سامانی. چی با اینقدر قیمت ها برادرها دکتر یک انصاف یک وای میگم. جان شیرین یک شیشه عرقی روسک استاندارد 45 سامانی میستد. فهمیدید می؟ شما ها میلش راضی. موی سفید یک لوچ کردن در کنند از دست نرواد. چی گفت؟ یک گپ زنید این قدر نه اینجا بیدو شما اینجا بیدو در تنهایی گپ زدن. این قدر گپ شما بسیار کن. این قدر شما به طاقت پروا نکنید. صحت میکنیم. صحت میکنیم. یک مسئله مهم دیگر است. با چی مسئله؟ با همین پول بودگیستن؟ برای موی سفید رو جراحی کردن اون کس رو بیهوش کردن لازم. بیهوش کنید آخر بیهوش کنید. برای این نارکوز لازم. نارکوز بی تیتون آخر چیکار عدس رو میبی $50. نفهمیدم؟ نارکوز $50. شما هم دادیتون برای خود کار برین. $50؟ بله $50. $50؟ ایه انا اکنون $100. بامه دیو چاره ها موی از کار گرفتن کو؟ ما باور نمیکنیم؟ چه؟ آنا بینه چیخه؟
گوش میکنم ها جونبک سلام علیکم. سلام علیکم. خیر شما. همین سر خانه تا تلفن کردم ینگم گفت که جای کار حالا باز میبرم. گفت جای کار ما امروز زادروز داره. گفتم من دویده کده آمدم. تشکر احمد. خیر زادروز مبارک شود. خواهرتون یعنی میستا هی جونبک لابه دیگه زور خیلی زادروز مبارک شود. جونبک جان لابه من در زادروزتون یک کستون بروک یک توفلی پیش توفه میکنم. تشکر احمد لازم نیست رحمت. السلام علیکم. و علیکم جناب جان شما نظمی. تشکر زادروزان مبارک. تشکر. سفر بجاش مشکل نظمی سازمی. کرابخانه کلیاپاترا با گردنی من. تشکر. زنده باشید. تشکر. زادروزی شما در همونجا من خودم قید میکنم. تشکر. تشویش نکشید. من در همین روز نیت کردم که با جورم جناب جان یک ماشینی پچکا مبارک شود. ماشینی پچکا. تشکر. تشویش نکشید. رحمت. Слушай, Жора, я тебе пожелаю самого крепкого здоровья, чтобы в жизни никогда. Спасибо. Гоги, یک دم ایستا. گوگی گیرتون برای تو مهمانداری کنید تو. التماس خلال نرسوند. مالش گوگی. روید کلیاپاترا به استراحت میکنید. اما کم شدین همین. دولت بگو برادرو چی توفه میکنی؟ توفه یک تلویزیونی رنگا است. تلویزیون کلیاپاترا سر پا همه ماشین منو به کلاکتون یعنی لیسته Гоги, сель ящик грузинского коньяка я принес. Спасибо, не надо. Говори, что тебе надо, что ты хочешь? گپ نیست. گوگی جیمیستون. من با نه خانه در کار، نه تلویزیون رنگا در کار، نه طرف خانه. اومد یگون چی در کار نه. من با تنها یک چیز در کار. انا این چهار راهه. این طرف اون طرف. شخصی که من با تیتون همه اون خانه و تلویزیون طرف خانه نشم. خوش آمده. بکین دیگه سلامتی سود. یک پیوله چای گیردی. دیگه نه تینج. شما از کار برو تو. میشن. یک پیوله چای. شکم چقدر شکم؟ فضیتش بیزی. نه. مانندی محمودید. او. هست. یک دقیقه. زنک؟ لابه او زنک. لابه یگان چی هست؟ یک دهناش برای شما مادر بودم گرفته بیارده. حاضر میشود. باش یکی ما ای سر تو خود را گشتم یک گوچی نخوردم. نه. فقط چنین چی گرفتم چرا تماشا کردیم؟ نه. گفتم یک جا با شما میخوریم. خندید. چه ناز میبینم. حاضر میشود. همه چی میشود. سلامتی دیگه سوز. همه تینج. گپ نیست. من رحمت. در حقیقت کم دست. خیلیش گم نی آخی. میرسد. هیچ گم میرسد. مرحمت. شما دوست بدارم یک آشم. بسم الله الرحمن یک دقیقه. من به حضور. یک دقیقه. مالش. میدونی تو اومدن منم میدونی چیکار کنی؟ خرسک زنید. برای چی؟ برای اینکه من فهمم که شما دستاتون بند. فهمیدی؟ یک جای میخوریم با مزه میشه با. مالش. ولی؟ کنی. خیر. انا. خیر. مالش. یک بیشتر شوخه؟ مالش. آکا.
اما که مرحبا سلام علیکم. سلام علیکم. مرحمت. سلام علیکم. نازم سلامتی خوب. کارو برو تیج. همه نفس. مرحمت. خوش. خدمت. من از برق تاجیک میساقوف. خیلی خوب. چیکارتون کنم؟ من. ناز دیگر سلامتی خوب. رحمت. شما ناز هستید؟ رحمت. خوب هستید؟ رحمت. به خونه داریم یک پلا چای. وقتم کم امک جان. وقت کم کار بسیار. کنی همون کویتانس آخرانتون رو بیارید امک جان. اول یک پلا چای گیرید. رحمت گفتم که وقت کم. هم. حاضر یک دقیقه. زنه. همون کمیتانس های برق پولیا برو. میسخور جان. یک پلا چای بگیرید. میساقوف. میساق خوب. السلام علیکم. شما نقص می درست می من کمیتانس یک پیاله چای می نشیدید دول. رحمت. گفتم که وقتم کم. خیلی. کنی. چرا این جانور دور نمیزند؟ یا یگان دانه گوگرتی خوندگی؟ نه خدا نگاه دارد. ما حتی نمیدونیم که این جانور از کدام طرف به کدام طرف دور میزند. دور میزند و اویستا. خود من یک لامپچکاک میسوزد و خلاص. یک سال بود چرا پول رو نسپاریدید؟ چرا؟ شاید بی‌روغن مونده باشد. بی‌روغن مونده. با این جانور تاب نمیخورد. تاب میخورد. هیچ گپ نه. حاضر یک اکچه می نویسم. این جانور رو کنده میبرم. دو سه دیگه که به چراغ مانده قشوق به دهانه به بیخ گوشتان که بردید 100-200 تومانی که سپاریدید بعد میفهمید. نام و نسب سلیموف. نامتون؟ سلام. و علیکم السلام. نامتون؟ سلام. سلامت باشین. نامتون؟ سلام. نامشان عبدالسلام جان. عبدالسلام؟ سلام. عبدالسلام. امضاتون رو گذارید اینجا. اینجا؟ اونجا. خوش. باز خدمت؟ هیچی. باز این جانور رو کنده میبرم 200 تومانی جریمه سپرده آورده میچسبونه. کشو شرمندگی در قفا کرد. میسخال جان همون گوش کنید. همون جریمه ننویسید و پولش رو به خودتون دیم چی؟ با من؟ با من؟ نمیشود. خیلی مثال میگیریم که چند پول میدید؟ خیر از روی قانون و قاعده چقدر شاد بچیم. از روی قانون و قاعده باید شما جزا بینید. لیکن همش در دست خودم. اما من این جانور رو کنده برم یا نه؟ من وقت ندارم. نه. حاضر یک دم بیستید بچه. من وقت ندارم. گفتم که من کارم بسیار. اکنون دادر جان کمی ما و کرم شما. تا سخانی دوست شکستنه گردن شیطان شکنه. تمام. سلامت باشید بچه جان. یک پیاله چای میگیرید. رحمت من وقت ندارم. یگان کار یگان چی غلطید من با زنگ زنید. تلفنی من نویسید. نویسن اگه. نویسید. 99 آسان بود است که یگان کمبودی شید من با زنگ زنید. خوب شد. خوش آمدید. رحمت. یک پلاس چای میگیرید. رحمت. نصیب. خب آمده ایستید. خب مال من. ایستو زنک. اما از وی حجت هم نپرسیدیم. باید در حقیقت ناظری برق بود یا مردک جان شما سراسیمه شدید. در را پول برآورده دادید. اول حجتش را پرسیدن لازم بود مردک جان. رقمش چند بود؟ رقمش 99. حاضر. یک دقیقه. الو؟ در شما
میساق گفته این شخص کار میکنه یا نه؟